الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون سلامتی و تندرستی آرزو میکنم و آرزوی قبولی طاعات و عباداتتون و مستجاب شدن دعاهاتون. این ماه بسیار مبارکی است. لحظه ها رو غنیمت بشمارید و لحظه به لحظه این ماه رو در طاعت و عبادت صرف کنید. انواع اقسام عبادتی وجود دارد که خداوند درهای خیر رو بروی همه ما گشوده است. اگر کسی توان خواندن قرآن ندارد صدقه بدهد، صدقه ندارد استغفار و توبه و تسبیحات کند. این رو نمیتواند صله رحم رو به جای بیارد. به اندازه کمی و پیامبر فرمود اتقوا النار ولو بشق تمره و افطار برای روزه‌دارا تهیه کنه. هر کسی اینقدر خداوند وسعت بهش داده که بتونه در این ماه عبادت کنه. شکر این عبادت رو هم به جا بیاریم. امروز در مورد بخش‌های دیگری از احکام روزه صحبت خواهیم کرد. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد هستند. هر سلام دارم خدمت. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ممنونم استاد از اینکه به هر حال دعوت فرمودید و ما را در این جلسه به هر حال زنده باشید. متشکرم که شما قبول زحمت فرمودید. لطف کردید. من بنده هم خدمت همه دستاندرکاران برنامه و بینندگان عزیز محترممون عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار متشکرم. بریم سراغ احکام روزه. فقط قبل از اینکه وارد احکام روزه بشیم، یک حدیثی خیلی مردم رو آشنا هستند باش و مورد سوالشون هم هست. میگن اگه در ماه مبارک رمضان در حدیث اومده که شیطان بسته شده، غل و زنجیر هست، ولی خب چرا ما گناه میکنیم؟ این توضیح این مطلب رو اگر بفرمایید بسیار خوب. اولا در حدیث نفرموده که تمام شیاطین رو به هر حال زنجیر کش شده هن. فرمودن که صفد شیاطین اون کسی که زیاد حرمه و مردت الجن. مردت الجن. بله. اونایی که انسان رو به هر حال از راه خارج کنن. اما ببین بعضی موقع خب شیطان همه جا گناهکار نیست. این هوای نفس هست و این کوتاهکاری خود فرد هست و تنها ما دشمن نداریم. بله. یکیشون شیطان. یکیشون شیطانه. و خود نفس بشر. هوای نفس انسان هم اینطوره و ما اعداء عدو نفسك الذي بین جنبیک. بین جنبیک. همه اینها این وسایل اینا هستن که به هر حال ما رو از راه راست میخوان چیکار کنن. بعضی موقع حواس تو هوسه. خب این هاست. بعضی موقع انسان تسلیم این وسایل شده متاسفانه. و این شیطان بعضی موقع در اصلا کاری هم نداره بهش. خودش میدونه که دیگه اونها دارن کار خودشون رو میکنن، بس کاری بیش نداره. خودش به هر حال مشغول کار خودش و زندگی خودش هست که خوشگذرانی خودش باشه. اما این مردت الجن هست که انسان رو میخواد، اونها خداوند اونها رو منع کرده. یعنی اگر انسان عزم داشته بگیره و نفس هم یکی از صفاتش این هست اماره بالسوء. بله. یعنی نفس چند نفس داریم؟ نفس مطمئنه داریم، نفس اماره داریم، نفس لوامه داریم. بله. نفس بشر متنوع هست. بله. و هر چقدر در قبل از رمضان این افسار خودش رو به دست نفسش داده باشه در رمضان هم گرفتارتره. بله. ولی خب دیگه باید باش مبارزه کنیم که نجات پیدا کنیم. وسایل مبارزه، یکی از وسایل مبارزه همون عبادته و خصوصا اون چیزی که ما داریم درش صحبت بکنیم همون روزه هست. یکی از وسایلی که انسان میتونه باشه چه دشمنش رو به هر حال محاربه کنه با دشمنش که همون هوای نفس و خواسته های شیطانی یا بگیم نفسانی هست. حتی گفته می شود که جهاد با نفس جهاد اکبر است. گفته شده که برای این جهاد اکبره. بله. واقعا همینطوره. در اومده در روایت بعضی از روایات ضعیف هستن ولی روایت صحیح هم درش اومده به همین معنا، شاید به این لفظ نیست ولی به همین تایید کننده اون هست. این معنا هست. بله. خب اینجاست که و خداوند به هر حال راه و روش داده و بسی اذکار هست، یعنی قولی هست، بعضی فعلی هست که انسان میتونه با اینها چه کار کنه؟ به هر حال مقاومت کنه در مقابل این هوا و هوس و اینها خواستهای نفسانی تا اینکه چی تا بر اونها مسلط بشه و سعادتمند بشه. بله. و یکی از اونهاش همون روزه هست که الان بحثش خواهیم بسیار عالی. بریم سراغ احکام روزه، چون مورد تایید یا مورد خواست همه بینندگان هست تقریبا. بله. روزه بر چه کسانی واجب هست؟ بر کسانی که بگیم روزه که رمضان رو بله، منظور هم روزه واجب هست که
بر چه کسانی بگیم حالا واجب میشه؟ کسانی که ببین داره شرایط خاصی باشن. حالا ما صحبتمون از روزه هست. ببین افراد خاصی هستن که تحت دایره تکلیف شرعی قرار بگیرن. مثلا بگیم که خب حالا اسلامش که تا مثلا مسلمان نباشه احکام اسلامی رو به جا نمیاره. پس یکی باید مسلمان بودنش هست. دوم که شخص عاقل و نظر عقل سلیم باشه، شرعی رسیده باشه، بالغ شده باشه. بله، بالغ باشه، عاقل باشه. یعنی اینکه مجنون و اینا نباشه. اینها در هر اینا در این شروط در هر عبادت وجود داره. حتی در نماز اینا وجود داره. اما بعضی که مختص مال رمضان هست، خب میگیم که حالا توانایی داشته باشه. این یک نکته رو بگم که چون اینجا صحبت کردیم، ما بگیم در مورد شروط وجوب میگیم. الان اگه کسی یاره بچه‌ای که به سن بلوغ نرسیده نباید روزه بگیره یا اگه روزه بگیره روزش قبول نیست. بله، این علما گفتن ببینید ما شروط صحت داریم و شروط وجود داریم. بله. یعنی ببینید از یک بچه که شما مثال الان ذکر فرمودید، الان اگر روزه بگیره با وجودی که شرعاً بر آن واجب نیست، زیاد در سن تکلیف نرسیده، بالغ نشده، اما اگر روزه بگیره بگم یعنی وقتی که میگیم شرط وجوب، یعنی اگر نگیره این شرایط رو نداره برش واجب نیست. یعنی اگر نگیره گناه نداره. ولی اگه گرفت ازش قبوله. یه ثوابش بر بگیره به خودش و پدر و مادرش که دعوتش کردن اینا. پس اینطور نیست که براش واجب باشه. ببین ما میگیم صحیح هست یا واجب هست. خب و بعضی مشترکن و بعضی نه. حالا میگیم که پس شروط وجوب سه تاش که مشترک بود عبارت از اسلام، یعنی باید مسلمان باشه، فرد بالغ باشه، سن تکلیف رسیده باشه، 15 سال به بالا باشه مثلا، و همچنین عاقل باشه یعنی مثلا دیوونه و اینا نباشه، یا اینی که حالا از دست پیری از دست فراموشی شده نباشه. خیلی مسائل داره. مسافر، شخصی که مسافر هست باز براش واجب نیست. یعنی اقامه داشتن شروط خاص رمضانه البته. بله چون عرض کردم. و همچنین سالم بودن، مریض نبودن. خدا میفرماید فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. پس رمضان بر کسی که مسافرم هست فرض نیست بگیره، یعنی برگردنش هست که بگیره، اما الان اجازه داره که چیکار کنه. بله. ببینید برای اینکه بیشتر توضیح داده بشه یا واضح بشه برای امر، وقتی که الان خودمون نشستیم بگم که ماه مبارک رمضان هست، به هر حال به مجرد ماه مبارک رمضان بودن این الان روزه برای ما واجب شده. بله. بعد روزه بگیریم. حالا اگه کسی از ما مسافر بود، همین وجوب براش چیه؟ به تأخیر انداخته میشه. بله. واجب هست اما گناه نداره اگه روزه نگیره، در صورتی که شخص مقیم اگر روزه نگیره چیه؟ خب طبعا کبار انجام داده، گناهکاره. ولی خب فرضیت روزه رمضان برش هست. اما الان به خاطر عذرش عذر داره، الان میتونه روزه نگیره، گناهی هم نداره. بله. پس سفر خود شد عذر. و همچنین توانایی بر گرفتن روزه، یعنی قدرت روزه گرفتن داشته باشه، نه اینکه در سر پیری به هر حال به سن رسیده باشه که نتونه، یا ضعف بله، یا به هر حال ملحق بشه. این در قرآن کریم بیان شده. بله. و علی الذین یطیقونه فدیة طعام مسکین. شرط دیگه قبلش فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. اینهایی که مسافرن یا مریضن در روزهای دیگری بگیرن، بعد روزه بگیرن. بله. ولی و علی الذین یطیقونه، اونایی که ناتوان اصلا طاقتشو ندارن، بله، فدیة طعام مسکین، فدیه میدن و دیگه اصلا روزه باشن. در واقع براشون فرضه، ولی فرضیت اون تبدیل شده جایگزین بهشون داده خداوند و اونم فدیه هست به جای روزه گرفتن. بسیار عالی. و شاید هم حالا بگیم شرط بعدیش هم بهش اضافه کنیم که این وجوب صورت نمیپذیره مگر چه زمانی؟ ماه مبارک رمضان. یعنی زمانی که قابلیت این فعل رو داشته باشه که همون روزه گرفتن هست، یعنی ماه مبارک رمضان باشه. بله. این هم شرط وجوب خاص رمضان هست. اشاره خوبی فرمودید به بحث اینکه ماه مبارک رمضان باشه. ما در مورد ثبوت ماه مبارک رمضان حرف زیاد زده شده. همه مردم تقریبا میدونن که میگن باید هلال رؤیت بشه بعد دیگه روزه میگیریم. من میخوام یک کلامی رو، یه حرفی رو برای عموم مردم بگید، نه برای اینکه جدل و بحث های فقهی که وجود داره. مردم باید چیکار بکنن؟
در شرایطی که چنین هست بله. آیا تابع یک جای مشخصی باشن یا هر کسی در منطقه خودش هر کسی هر جوری روزه گرفت؟ در اصل اینه که ببین حداقل اثبات وجوب اینه که هر کسی در محل خودش اگر ماه رو ببینند براشون واجب میشه روزه گرفتن، اگر نبینن معذورن. اما اگر یک هیئت علما باشند که اونها با هم نشست و برخاست دارند و اتفاق نظر دارند و حکم رو اعلام میکنن، پس مردم تابع اون علمای خودشون هستند و اگر اون علمایشون مثلا فکر کنید اگر علمای منطقه کردستان، منطقه جنوب بهره با هم اتفاق نظر داشتن و به اثبات برسه براشون که الان شنبه به عنوان مثال میشه اول ماه رمضان، یعنی که ماه دیده بشه یا همون شب اعلام بشه، با هم دیگه اتصال داشته باشن که اونی که حدیث اشاره داره اشاره به رؤیت. آیا حساب‌های فلکی جای رؤیت رو میگیره؟ ببین خیلی از عبادات ما بر اساس حسابات فلکی هست جناب استاد، این رو میگیره. اما میگیم که حالا واجبشون هست؟ نه، واجبشون میگیم که واجب فقط با رؤیته. اما اینکه عمل بشه بله وجود داره. ببین ما نمازها بر اساس به هر حال همون حرکت خورشید هست و همون حسابات دقیق هست که حالا عالم اسلامی دارن بهش عمل میکنن. میدونید که از آنها بر اساس تقویم هست و نمازها بر اساس تقویم هست و هیچ کسی منتظر چیز نیست. ولی اصل اون حساب فلکی نیست. اصل اون حدیث فرموده اگه آفتاب تا اینجا رسید سایه خودت این قد سود بگیر و سایه خودت. حدیث خیلی ساده. حدیث خیلی ساده ما میگه که چی هست دیگه. به همین منظور خدمت کردیم که واجب شدن با رؤیته. وجوب با رؤیته. پس واجب نیست که حتما قرآن ها رو گرفت. مخصوصا در این روزگار در قدیم این روستا با اون روستا خبر نداشتن از هم. بله. اگه در مثلا روستایی که نزدیکترین روستای ما رؤیت میشد ما خبر نمیشدیم. درسته. شاید طرف ما ابر بود و نمیدیدیم. اونو میدیدن. بله. ولی امروز خیلی راحت شده تواصل و امکانات هم وجود داره. اگر در نزدیکترین دورترین کشور ما هم ببینن ما میشنویم، خبردار میشیم. توی عکسش هم میاد، فیلمش هم میاد، تصویرش میاد. خلاصه همه چیز بیان میشه. و امید این هست که مسلمانان کمی انسجام‌تر داشته باشه که مرکزیت وجود داشته باشه. مثلا وقتی مکه مکرمه به عنوان مرکز عالم اسلامی هست، به عنوان قبله هست، این رو قرار بدن که دیگه اینقدر دچار تشتت نشن. حج در همونجا اتفاق میفته، قبله همونجا هست و خیلی از مسائل دیگری که خداوند از ما خواسته است که این وحدت رو امت اسلامی همه داشته باشه. بخاطر همین الصوم یوم تصومون. بله. خب و روزی که شما روزه میگیرید، زمان روزه زمانی است که شما روزه میگیرید، درسته؟ و محراب ببینید و این درست هست و صحیح هست که وقتی که به هر حال یک مرکزیت باشه و اعلام بشه از اونها تبعیت بشه. اختلاف مطالب زیاد درش اثر نداره اینجا. بله. میریم سراغ این که در روزه آیا ارکان روزه ارکان خاصی وجود داره؟ بله طبعا بدون ارکان که نیست عبادت. ما دو رکن اصلی داریم در روزه و یکی همون نیت هست. بله. و دومی به هر حال پرهیز و دوری جستن از اون چیزی که روزه رو باطل میکنه و تضاد داره با روزه گرفتن. نیت یعنی همون تصمیم، همون اراده و همون قصد که انسان تصمیم داشته باشه که حالا این عبادت رو چیکار کنه، انجام بده. و هر عبادتی نگفتن من استاد که هیچ عبادتی نیست مگر اینکه همراه با نیت باشه. اگر کسی وارد عبادت باشه و نیت نداشته باشه اون عبادت بهش نمیگن. بله. مگر اینکه حالا شرایط نباشه. توقفی میکنیم، شرح این رو از زبان جناب عالی میشنویم. با ما بمونید بعد از توقف کوتاهی که میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به این که بخشی از احکام فقهی روزه ماه مبارک رمضان رو گفتیم، از اون جمله که روزه بر چه کسانی واجب هست و همچنین ارکان روزه رو که یکیشون فرمودید روزه نیت هست. بله میفرمودید. پس نیت همون عزم، همون اراده هست. انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ ما نوى. هیچ عبادتی بدون نیت نیست استاد. اون خلافی که هست آیا جهر یا بلند گفتن هست، به زبان بگیم، به زبان آوردنش این سنت یا غیر سنته،
این بحث هست رو مناقشه میکنن راش. اما این که عبادت نیاز به نیت داره، این که در شکی نیست، مگر اینکه عبادتی باشه که عادت مثلش نباشه. آیا به زبان گفتنش، اونایی که اون دست از اهل علم که میگن به زبان گفتنش رو مشروع میدانند، حالا چون خیلی اقوال خیلی زیاده، از یه نقطه خیلی سخت شروع میشه که میگن گفتنش به زبان بدعته، تا جایی که میگن گفتنش اصلا خوب نیست، تا جایی که میگه گفتنش سنته، یکی میگه گفتنش خوبه. حالا کدوم از اینها، یعنی اونایی که میگن که معتدلش کدام هست؟ معتدلش کدام هست از جهت دیگه گفتنش من چه توجیهی براش دارن؟ چون اساسا همه بدون استثناء همشون اتفاق نظر دارن وقتی که در کتب فقهی میگن نیت، میگه محلها القلب. محل نیت دله، زبان نیست. ولی خب چه توجیهی برای گفتن به زبان داره؟ اونم که برای به زبان آوردن هست، میگن برای تأکیده، برای اینکه حالا دفع وسوسه باشه، هرچند که خود این فعل براشون وسوسه آوره، خود این فعل براشون باعث وسوسه و شک و اینا میشه، زیرا که فرداش اگه فراموش کرده باشه شبش که اینو بگه، نگفته باشه، با وجود که عزم اراده داره، حالا فردا داره شک میکنه که حالا این عبادت من درسته یا درست نیست. بله، چون من دیشب نگفتم، من دیشب در مسجد مثلا فراموش کردم، نرسیدم که با امام اینو به زبان ولی اگه خوب توضیح داده میشد این حداقل شاید یک مقداری از این مشکلات رو کم میکرد. مثال عرض میکنم، الان همونایی که میگن به زبان گفته میشه، به خاطر اینکه یه لفظی رو به مردم یاد دادن، همه دیگه میان این لفظ رو زحمت میکشن یاد بگیرن، حفظ میکنن. آره حفظ میکنن. اون لفظ رو یاد بگیرن که ببینن چه باید بگن. مثلا میگه اگه اینو گفتن درسته، اگه اونم گفتن درسته. بله یادم هست میگفتیم مثلا نیت کردیم که فردا روزه باشم از روزه چی؟ ادای فرض واجب رمضان این سال. بله. همینا مطلوب البته. خب یعنی مطلوب نیست که به زبان میاد، مطلوب که فرد بدونه. خب طبیعی است که الان میخواد روزه بره، یعنی روزه امسال دیگه. این دیگه گفتنش و یعنی که تذکرش معنا نداره، مگر اینکه نفهمه فردا فرد این روزه سال امسال سال هست. مقصود از نیت، مقصود از نیت همون قصدیه که انسان داره، یا اینکه نه باید حتما همین الفاظی که جناب عالی گفتید رو به دلش مرور کنه ولی به زبان نگه؟ چون بعضیا میگن خب به دلم هم نگفتم، در حالی که طرف رفته افطار کرده، سحر کرده. اصلا قصد و همه قصدش قصد نداشته که روزه نگیره. مسلمان قصدش هم بوده روزه بگیره، مثل بقیه عبادات. وضو گرفتن، طرف رفته وضو میگیره، وقتی که وضو داره میگیره خب بلند میشه، میره طهارت میکنه، بعد میاد دستشو میشوره، آب و مزمزه و استنشاق میکنه، صورتشو میشوره، ترتیب رعایت میکنه، به این ترتیب هم میشوره که بعد بیاد روی جانماز بیسته، بعدم میگه خب نیت نداشتم. یعنی چی نیت؟ پس چیکار کردی؟ این کاری که انجام دادی، رفتی آب تنی کنی، رفتی آب خودتو خنک کنی. یعنی آیا قصد همون انگیزه ای که انسان رو وادار به انجام اون میکنه نمیشه نیت؟ بله اصلا ببین وقتی که گفتن نیت میگن القصد و به حساب عزیمت، هدف، این هم میشه نیت. معناش نیست که حتما حالا الفاظ رو به ذهنش مرور کنه. ببینید ماه رمضان علت این گفتن نیت برای اینکه گفتن فرق انداخته بشه بین سنت و غیر سنت و انواع واجبات. اما در ماه مبارک رمضان روزه غیر از واجب رمضان هست؟ نه. اگرم باشه نمیتونه چیزی جای اون رو بگیره. حتی اگر کسی هم بخواد نیت روزه داشته باشه اصلا متحول میشه. مگه اینکه عمدن، مگه اینکه کسی عمدن بخواد بگه من فردا روزه، این که خیلی چیز شاذی هست. ولی هر کسی که روزه میگیره قصدش رمضان. قصد رمضانه. میگم زمان گنجایش چیزی دیگه نداره استاد. فقها برای این هستن که اگر کسی روزه قضایی داشته باشه بخواد در ماه مبارک امروز رمضانه، میگه فردا من روزه قضامو بگیرم، همین قضا مبدل به اداش میشه بدون که نیت داشته، تموم شد. متوجه هستین؟ این قضا جا نداره. درست. مثلا پذیرش چیزی دیگه نداره اصلا. پس نمیشه گفت که نیت چیزی دیگه میتونه داشته باشه و نیتش میاد. اینجاست که علما خیلی از مذاهب اسلامی بر این هستن که نیت هر شب لازم نیست. همون اول ماه
انسان نیت داشته باشه ماه رمضان روزه بگیره شرعاً هم جایز نیست که دین رو سخت کنیم بر مردم دچار یک فاز یعنی مشغول شدن به الفاظ، مشغول شدن به این خیلی مواقع می‌بینی در مساجد عادت کردن. خب پیش نماز بعد تراویح میگه خب نیت کنید رحمکم الله و نیت فردا کنید. اگه یه روز زیادش رفت مردم سر و صداشون بالا میاد که چه کار کردین گفتی نیت کنید. میگه شما خودتون دیگه نیت اینقدر آسونه که نیاز به این دعواها و همون عزم است، همون اراده هست. بله برعکس همین فعل باعث میشه که فکر نماز عشا نرسیده به امام، وسطای تراویح رسیده، حالا اون زمان حضور نداشته که امام اینو گفته، فرداش میشه چی؟ براش خب یه اشکال پیش میاد دیگه. من نیت نداشتم با وجودی که نیتم داشته. نیت داشته برنامه‌اش این نبود. برنامه‌اش روزه گرفتنی آخه در ماه مبارک. هیچ کدوم از مسلمان یه مسلمان دیدی که در ماه رمضان اول روزه نیته. بله ولی همون جاش قلبه و نیاز به گفتنش هم نیست و اینکه حتی متذکر باشه هم نه. اما ببین برای یک فردی که حالا میخواد بره سفر تصمیم داشته که روزه نگیره، ببین مسائل پیش میاد، تصمیم میگیره که روزه نگیره چون میخواد بره سفر. آره میخواد فردا روزه نگیره، میگه من مسافرم روزه نمیگیرم. ببین این آقا نیت نره، حال فرداش اگر به هر حال سفر لغو شد سفرش لغو شد، این آقا روزه نداره. چرا؟ چون دیشب تصمیم داشته که روزه نگیره قبل از اذان صبح. بله نیتش قصدش بود روزه نگیره در شب. به خاطر همینم شاید سحری هم نخورده. بله شاید خلاصه صبح هم لباس پوشیده همه چیز آماده که بره سفر دیگه. عزمش سفره دیگه. نیتش عوض میشه از سفر. عوض شده. بله این آقا نیت نداشته. ببین این عزم نداشته، این اراده روزه گرفتن نداشته اصلا. حتی ولو با امام گفته بوده که من فردا روزه هستم مثلا ساعت 12 تصمیم گرفتن برن سفر دیگه. بعد از نیتش درسته یا نه؟ خب تموم شد، روزه نداشته این آقا، نیت نداشته، پس الان روزه نداره این آقا. روزه این روز رو دیگه روزه ازش پذیرفته نیست حتی اگر بگیره. و اما امتناع کنه از خوردن و آشامیدن به خاطر احترام. یه توصیه که هست در همینجا برای این افرادی که میخوان روزه بگیرن، این تصمیم رو نگیرن، بلکه تصمیم روزه گرفتن داشته باشن که ما روزه میریم، اگر در سفر برامون مشکل شد میخوریم مثلا. میگم ایمانی نداره. اتفاقا سوال‌های پیش میاد در این باب. اون سوال این هست که میگه اگه ما در شب نیت کردیم الان نیتمون رو بشکنیم گناهه؟ نه خیر، اگر عذر داشته باشه مانی نیست. اگر ببینید اگر عذر شد مسافر، اول مقیم بود شد مسافر عذر وجود داره. فمن کان منکم مریضا نیت هم نمیخواد، یعنی برای سفر مثلا امروز بیدار شده یک سفر اضطراری پیش میاد، روزم هست، همین که شروع کرد مسافرت میتونه بخوره. اگر بگیره بهتره، اگر نتونست که میخواد بخورم اجازه داره، مانی نداره. چون اگر به هر روزش کامل کنه یه به هر ادای رکن اول نیت رکن اول نیت هست. برای امر دوم دوری جستن از مبتلات روزه. اون چیزی که روزه رو باطل میکنه انسان چیکار میکنه؟ ازش دوری کنه که انواع خوردنی ها، نوشیدنی ها و مقاربت خوردن و هر چیزی که در معنای خوردن، هر دو معنی خوردن باشه. آشامیدن هر چیزی که در معنای آشامیدن. احسنتم. این دوتا هر دو روزه رو باطل میکنه. بله که همه میدونن دیگه مردم. مقاربت جنسی یا هر چیزی که اون معنا رو تحقق کنه، مثل کسی که خود ارضایی کنه روزش باطله. بله. دیگر چیزی دیگه قی کردن تعمدن، کسی که عمدی قی کنه به هر حال اون استفراغ کنه براش کسی براش پیش بیاد. نه میگیم خوردن و در معنای خوردن چطوری میشه معنای خوردن رو؟ یعنی هر چیزی که ببینید بعضی موقع انسان یه غذا بهش تزریق میکنن دیگه. آره درسته. اون معنای خوردن پیدا میکنه، محقق میشه. مثلا آمپولای بهش میزنن که مغذی هست. بله. یا سرم تغذیه‌ای، مثلا سرمی که بهش میگن گلوکوز، این باعث میشه که اصلا گرسنگی کلا رفع میشه، هیچ تشنگی هم رفع میشه. و خیلی هم عادیه. پس این نمیتونه به هر حال اینا جزو مبتلات روزه هست. بله و این نمیتونه برای با روزه کنار بیاد طبعا. مثل غذا به حساب میاد و این روزه رو باطل میکنه. و همچنین نوشیدنی ها باز همانند خوردنی ها و حالا قی کردن، استفراغ کردن خدمت عرض شد، این هم همچنین تعمدن کسی قی کنه. من غلبه القی مشکلی نیست، اما کسی که من استقاء فعلیه طبعا که واسه روزه رو قضا کنه، روزش باطله و باید قضا کنه و این هست. بله. اگر کسی چیزی رو که نه مواد غذاییه بله و شاید تأثیر مباشری هم روی
سیری و گرسنگی نداشته باشه، سیریش نداشته باشه، مثلا سنگ ریزی رو به بلعه، بله. یا مثلا چیزی تو دستش میذاره، بعضی عادت دارن، بله. دونه تسبیحی نمیدونم چیزی، این رفت پایین. آیا این روزه رو باطل میکنه؟ در جمهور فقها مذاهب چهارگانه باطل میکنه استاد، اما فقهای معاصرین هستند و همچنین در مذهب امام احمد قولی هست، در مذهب شافعی هم قول قدیم هست، قول دیگری هست و از علمای ما که فرمودن ببینید شرط جوف و شرط اون چیزی که پایین میرسه این که قدرت تحلل و مبدل شدن به غذا داشته باشه. اگر این شرط دارا باشه باطل میشه و الا نه. پس در این صورت بنابر این قول پس دائم تثبیت نمیشه. یه چیزی که بلعیده همونطوری که رفته همونطور خارج میشه، پس این اثری نداره. اثری نداره و اصلا اینه باطل. بله. این خیلی با مقاصد جور در میاد. بیشتر چون منظور از منظور ببین مضیق شدن مجرای شیطانی است. خون به هر حال میگیم حالا ولی شاید داره بعضی خب عادت دارن، حالا ما دیدیم در بعضی از دراویش هم که سنگ میخورن، قطع از سنگ. حالا میخواستم این رو بگم که باعث میشه رفع گشنگی بشه. مهم اینه که معده انسان مشغول میشه به این موضوع، حتی به صورت کاذب هم باشه، رفع گرسنگی از طرف مقابل میشه. بله. این ببین حتی بگیم که در ظاهرش هم اینا اعمال رو که تضاد داره با روزه دارن انجام میدن تعمدن. پس عمل حالا که عبادت باطل غیر از این که اون عمل باطل محکوم هست، معصیته، چون دارن این رو به اسم دین انجام میدن. بله. این کار باطله و گناه و معصیت و بدعته. بله. و از طرف دیگه هم روزشون باطله، چون دارن که کاری رو تعمدن خلاف بله اون چیزی که بهر روزه رو باطل میکنه در نقش اون دارن بازی میکنن و انجام میدن و این روزه طبعا باطل هست در این. اون که و میگم که قول جمهوری اینه که باطل هست اصلا. اصلا که باطله. اور اونجا استثناءاتی که حالا بعضی از علما بر این هستن بنا به مقاصد روزه گفتن که روزه باطل نمیشه، زیرا که اون قدرت به هر متحلل شدن و به نفع رسیدن به بدن نداره. مثلا دونه تسبیح به هر حال رفته پایین رفته و به همون صورت که هست برمیاد. پس این معنی پس رکن دوم روزه امتناع کردن از خوردن و آشامیدن و مجامعت کردن و هر چیزی که در معنای اینها هست. و معنای اینها رو هم شرط دادی جناب عالی که هر چیزی که رفع گرسنگی کنه مثل گرسنگی هست، رفع تشنگی کنه مثل تشنگی هست. و هر چیزی که یعنی ارضای جنسی بیاره مانند مقاربت، همه اینها باعث باطل شدن روزه میشه و رکن روزه اینه که از اینها امتناع کنه و دوری کنه. توقف کوتاهی میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید بینندگان عزیز. توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبت امروزمون پرداختیم به بعضی از احکام شرعی که متعلق به روزه ماه مبارک رمضان هست. در مورد دو رکن از ارکان روزه صحبت کردیم و میام سراغ اون مبتلاتی که وجود داره یا چیزایی که دربارش سوال هست بیشتر که آیا روزه رو باطل میکنه یا باطل نمیکنه. و ابتداء بحث این که خوردن و آشامیدن رو بحث کردیم. چیزهایی هستند که آیا این تعریف، ابتدا این رو میخواستم بگم، تعریف خوردن و آشامیدن ما به عادی میگیم خوردن و آشامیدن، ولی در تعریف فقهی اون میگه هر چیزی که وارد جوف بشه روزه رو باطل میکنه، حالا از هر مجرایی وارد بشه. و اون شیئی که وارد میشه هر چی باشه. آیا این تعریف تا چه میزان دقیق هست؟ ببینید از اونجا که بعضی از مذاهب ها عبادت رو برای خداوند انجام دادن میبایستی کاملا مصون باشه و از هر گونه شیب و ریب و شک و تردیدی میبایستی حتما ما بدور باشیم تا اینکه عبادت اون چیزی که خداوند خواسته از ما نه به اندازه توانایی بلکه سعی کنیم که در حد بهتری از خود به هر حال ارائه بدیم اعمال رو تا اینکه تقدیم کنیم به خداوند. اینجاست که اونها یکم شدت گرفتن، شدت به کار بردن، گفتن که هر چیزی بدون مقصد روزه، هر چیزی که برسه به جوف ولو حدید باشه ولو سنگ باشه روزه رو باطل میکنه و این خب مذهب شافعی و از هر منفذی هم که باشه
چه از منفعت عادی چه از منفعت غیر عادی. بله. چون که عادتا از خوردن و نوشیدن و دماغ اینا باشه، از برای از مری و اینا پایین بشه، یا اینکه برای حالا تنقی حمله تنقی و اینا بعض مخارج باشه، این هم روزه رو حالا در اون زمان این مسائل هم کم بوده، ولی در این روزگار چیزهایی ایجاد شده. مثال عرض میکنم مثلا گذاشتن شیافی که حالا به خاطر تب، به خاطر التهاباتی که در یا در قولون کسی وجود داره، یا التهاباتی که در واژن زنان به وجود میاد یا در رحم زنان وجود داره، این از شیاف یا از مواد دیگری استفاده میشه. یا کسی حالا خانم ها که بیشتر دچار التهابات محولی میشن، اگر بیان از بعضی از کرم ها استفاده میکنن، بعضی از شیاف ها استفاده میکنن، آیا اینها روزه رو باطل میکنه واقعا؟ ببین از معاصرین ما خب شیخ عثیمین و شیخ بن باز رحمه الله و بنا به قولی در مذهب امام احمد رحمه الله و همچنین مذهب امام مالک رحمه الله باطل نمیکنه اینا، زیرا که خدمت کردم این چیزی نیست که برسه به معده و معده بخواد ازش استفاده کنه برای سیر نگه داشتن و رفع تشنگی فرد. اصلا مواد غذایی نیست. مواد غذایی نیست، اصلا جذبم نمیشه. این به معده نمیرسه. آنتیبیوتیک هست یا تبار اینجاست که اینجاست که هیچ اثری در صحت روزه نداره و میشه انجام داد. یعنی روزه صحیح هست. اگر حالا من خیلی واضح‌تر بگم که بینندگان استفاده کنن. برای استفاده کردن از شیاف، چه از مقعد استفاده بشه، چه از محبل استفاده بشه برای زنان که استفاده میکنن، برای خیلی از علاج‌های دیگری که وجود داره، اینها روزه رو باطل نمیکنه. داخل کردن هر شیئی که تحللی رو در بدن ایجاد نمیکنه، اون هم روزه رو باطل نمیکنه. حالا میام سراغ موضوعی که خیلی مهم هست، مسئله حالا سونوگرافی داخلی میکنن یا اندوسکوپی میکنن که یک اشعه برداری میکنن، یک چیزی رو از راه دهان مثلا به معده میرسونن که وضعیت معده رو مثلا ببینن. اینها اگر خالی از موادی باشه که جذب بدن بشه، آیا روزه رو باطل میکنه؟ ببینید از اونجایی که این به هر حال اینا آغشته به یک روغنی هست و وسایلی هست، این وارد معده میشه. به هر حال معده هم محلی است که برای به هر حال تحلیل و وسایلی که درش داخل میشه اینا برای بدن رساندن به همونجا میرسه. اینجاست که علما این رو چیه برای ابطال روزه گفتن این روزه رو باطل میکنه. اما اون چیزی که خدمت عرض کردم به معده نرسه و حالا چنانچه فرمودید حالا شیاف باشه یا وسایل دیگه باشه، همانند وسایلی که حتی برای مثلا حالا زیر بغل گذاشتن خیلی چیزا برای تب و ضد تب و اینا چیزا باشه، گفتن اینا اثری نداره. اما اون چیزی که از دهن باشه و برسه به معده و از اونجایی که خلاف خب دیگه زیاد نمیخواد. اگر موادی همراهش نباشه، اگر موادی همراهش باشه، خب این جای بحث داره، احتمال زیاد همین چیز هست که روزه رو باطل میکنه، چون این مواد روغنی خلاصه اگرچه مواد غذایی نیست اما اگرچه سیر کننده نیست، ولی بخشی از اون جذب بدن میشه. بله وارد معده شده. در حال خب و یه چیزی استفاده میکنن، بحث اینه که برای اینکه راحت تر بتونن این منظار رو داخل معده بفرستند، مواد روغنی یا مواد بی‌حس کننده رو به گلو میزنن که راحت تر وارد بشه و دچار تهوع و استفراغ نشه. درست. آیا این مواد که به حالا اسپری هست این اسپری ها رو که به حلق میزنن، آیا این روزه رو باطل میکنه؟ این هم حکم داره، از اون که اگر ببین نه، این احتمالاً به حلق نمیره، به پایین نمیرسه. به پایین، به حلق. اگر از حلق به هر حال از حلق سر به همون مقصد اوله، از حلق به پایین روزه رو باطل میکنه. اگر داخل دهن باشه که به حلق از تجاوز به پایین نرسه مانع ایجاد نمیکنه. اما خدمت کردم فرستادن اون وسایل طبیعی است که برای اینکه حالا اینا مشکلی برای بیمار ایجاد نکنه، دردی نه براش پیش نیاره و اینها، طبعا اینها حالا وسایلی بهش به هر حال به کار میبرن همراهش. علوم هم در حال تغییر تحول هست. به شکل عام این رو بگیم بهتر هست. بله، شما نمیدونید واقعیت تخصص ما نیست. هر کسی باید خودش اونجا هم بپرسه ببینه آیا آغشته به موادی هست نیست. حالا ما یک اصل رو قرار دادن استاد، من خواهش میکنم ببینید شخصی که نیاز پیدا کرده که این عمل را در روز انجام براش بگیره، یعنی بیماره. بیمار که فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدة
و سعی کنه که بعد مغرب انجام بده. بله، اصلا اینه که در خارج ایام روزه. حالا اگر روزه داد حکمش این بشه که ایشون امروز روزهشون باطل شده و قضا کنه. بله. حالا ولی به هر حال سوال باید حتما ما جوابشو داشت. این توصیه جناب عالی خیلی خوبه. این یه توصیه است ولی اصل موضوع اینه که باطل میکنه یا نمیکنه اصل موضوعه. این بر اساس وسایلی که به کار میبرن اونهایی هست. فرمودید اگه موادی همراهش نیست باطل نمیکنه، اگه موادی همراهش هست باطل کننده است. و اما توصیه این هست که سعی کنه بعد مغرب انجام بده یا اگرم نیاز بود روزه نگیره اون روز رو به عنوان و این نگاه به قول جمهور علما خدمت عرض کنم خصوصا در مذهب شافعی همون نزول اون شیء از به هر حال از حلق به پایین فرستادن همین امر را باعث ابطال روزه میشه. بله. اگر بخوایم به این قول عمل کنیم پس روزه ایشون گناه نداره. به هر حال اجتهاده و یه قولی اجتهادی هست و این روزگار اصلا حالا دیده ها متفاوت بوده. اونا هر چیزی رو اولا در قرآن کریم نفرموده هر چیزی وارد شکم شد، فرموده خوردن و آشامیدن. در حدیث هم فرموده خوردن و آشامیدن. در این وسایل قیاس از اونه. ولی دیگه اومدن روی این که خلاصه اومدن یک کمی فقه همیشه همینطوره. وقتی که میان این رو به شکل یک ضوابط در میارن و یک تعریف یعنی شکل‌های خاصی که شاید گاهن هم اون درست تره ولی خب بعضی موارد هم هست که برگشتن به اصل قرآن و سنت اصل هست و اونها همه در نهایت اجتهاد هست. بله. بحث استفاده کردن از داروها. بله. حالا آمپول هایی که استفاده میشه اینا تا چه حدی روزه رو باطل میکنه؟ حالا بعضی موقع خون میگیرن برای بحث فحوصاتی که لازم هست. داروهایی به هر حال در قطرات در چشم ریختن یا در گوش ریختن یا بعضی داروهایی که به هر حال زیر زبان میذارن که وارد معده نمیشه. این وسایل ها طبعا روزه رو باطل نمیکنه مگر اون چیزی که برسه به معده و از حلق تجاوز کنه و بره پایین که حالا اثرات خاصی داشته باشه رو بدن ایجاد کنه، پس اینها میشه روزه باطل. چیزی که توی دهان جذب میشه مثل قرص‌های زیرزبانی که برای بیماران قلبی هست. بله. اسپری هایی که برای آسم هست. بله. اینا هم مقدار آبی که درش هست بسیار بسیار انتگ است. بله. و به غیر از دهان هم به جای دیگه نمیرسه. بله. در دهان هست که جذب میشه باعث میشه که شعب هوایی رو در ریه باز کنه. بله. این از راه تنفس هست بیشتر. درسته. بله. اینها هیچ کدوم روزه رو باطل نمیکنه. در مورد ما چیزی که داریم در بعضی از مذاهب گرفتن خون. بله. یعنی اینکه خون دادن خون. بله. قیاس شده بر حجامت. آیا خود حجامت و خود خون دادن اهدای خون روزه رو باطل میکنه؟ در اصل روزه باطل نمیکنه. چنانچه ابن عباس روزه باطل شدن روزه از اون چیزی که به بدن وارد میشه نه از اون چیزی که از بدن خارج میشه. بله. و پیامبرم روایت شده که روزه بوده و حجامت کرده. و ثابت شده که رسول الله روزه بوده و حجامت شده. و در جیر اومده که افطر الصائم و الحاجم المحجوم. بله هم اومده در مقابلش البته، اما جمهور بر این هستن که حجامه و خون دادن روزه باطل نمیکنه. این حدیث چطور هست که فرمود افطر الحاجم المحجوم؟ گفتن یعنی هم حجامه کننده و هم حجامه شونده هر دو روزشون باطل شد. حالا ببین حجامه شونده گفتن به خاطر که این اثر روی زمان قدیم با یک وسایل خاصی دیگه روزه میگیره حجامه میکردن میمکیدن. خب و این سبب میشد که خیلی به هر حال هوایی که داخل اون شیشه هست رو با مکیدن خارج میکردن اینها. خب این سبب میشد که به هر حال اون که شخص روزی هست روش اثر یا لکر شک ایجاد کنه برای در عبادتش و اینم به سبب اون بوده. و اینجاست که اونی که هم به سبب ضعف بدن بله سبب این هم بوده. اینجاست که حالا حوادثی که پیش مثل لیس البر من الصيام من السفر درسته یا نه؟ اینم گفته رسول الله صلی الله علیه و آله اومده و رسول الله صلی الله علیه و خودشون در فتح مکه وقت حرکت کردن روزی بودن و در مسیر روزی رو کامل کردن و نخوردن روزی گرفتن. اونجا اینو فرمودن اما عملش هم این بوده. اونجا به خاطر ببین این به خاطر بیان این که گمان این یعنی احتمال خیلی زیاد روزشون باطل میشه به خاطر اینکه بله. این ضعیف بشه و مجبور بشه که روزشو بخوره. اونم به خاطر اینکه اون شیوه
حجامت کردن احتمالاً دچار این بشه که روزش باطل بشه. مقصود این نیست که قطعاً به عنوان یک اصل باشه و چیزی نباشه. بله اینطور نیست. پس کسی که خون در روزش باطل نمیشه مگر اینکه حالا به اثر ضعف بره چیزی بخوره، وگرنه خود ذات اهدای خون و یا حجامت کردن روزه رو باطل نمیکنه. بله تضاد روزه نیست. بله. آمپول هایی که تزریق میشه همه در یک سطح هستند؟ نه خیر، اگر مغذی نباشه مانعی نداره و مشکل ایجاد نمیکنه. آمپول هایی که علاجی هستن روزه رو باطل نمیکنه. بله. ولی اونی که تغذیه هست و تقویتی هست روزه رو باطل میکنه، چون در حکم خوردن و نوشیدن قرار میگیره. کاملا بسیار جالب. میم سراغ بخش دیگری از بعضی خیلی ها این رو میگن استفاده کردن از عطر. بله ببینید مانعی نداره. عطر کردن باز همون مانند حواس دیگه به هر حال و مشکل ایجاد نمیکنه. حتی حالا قیاس از اگر جرم هم داشته باشه مثل بخور، این درش حالا قیرقار انسان بازم مشکل ایجاد نمیکنه، مگر اینکه دودی که انسان حالا اونو بخواد ببلعه و اجرام داشته باشه، حالا این فقط براش گفتن نهی کردن، اما در اصل روزه بو کردن. اما بهتره که انسان رو کنار بذاره تا اینکه با مقاصد عبادت و روزه زیاد مشکل ایجاد نکنه. بله. ولی در اصل روزه باطل نمیکنه. هیچ روایتی نیومده برای اینکه عطر روزه رو باطل میکنه و روایت بسیار زیادی اومده که پیامبر علیه السلام بسیار عطر دوست داشتن. بله. و همیشه هم خودشون رو معطر میکردن و در بعضی از اقوال اومده که اسراف در عطر نیست. تا جای اینقدر مهم بوده که هر چقدر پول بدی به عطر هم باز هم اسراف نکردی. و پس بوی خوش و عطر اینها آیا تضادی با اون حدیثی که ولا خلوف الصائم اطیب عند الله من ریح؟ نه، اونجا گفتن که این آثاری است که معنوی در آثار معنوی، آثاری که از عبادت به هر حال داره مشاهده به اشما میرسه. فقط ما یک دقیقه بیشتر نمونده برای پایان برنامه. در مورد مسواک زدن و سیواک زدن، مسواک با خمیر دندون زدن و همچنین تناسبش با اون حدیث که قبلا خوندیم. بله، نه هیچ مانعی ایجاد نمیکنه. ببینید دهن حکم خارج بدن داره. هر عملی در درون دهن صورت بپذیره روزه رو باطل نمیکنه، مثل خارج بدن. بله، روزه باطل نمیکنه. بسیار متشکرم از حضورتون جناب دکتر محمد عبدالرشید عباد و از شما بینندگان عزیز که در این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. آرزوی همیشگی بنده سلامتی و تندرستی شما و قبولی طاعات و عباداتتون. تا برنامه دیگر همه شما را خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.